جمهوری آفریقای مرکزی یکی از آشفته ترین کشورهای قاره آفریقاست. پر از مسلح که با هم و با دولت مرکزی درگیرند. بخشی از سلاح‌هایشان را از غارت انبارهای دولتی اسلحه به دست آورده‌اند. اما ظاهراً مقدار زیادی اسلحه و مهمات هم با هواپیمای همسایه به اینجا فرستاده شده. از جمله از سودان. یک مؤسسه تحقیقات تسلیحاتی در گزارشی که برای اتحادیه اروپا تهیه کرده، گردش اسلحه در جمهوری آفریقای مرکزی را مفصل شرح داده. بنابر این گزارش، از بریتانیا، بلژیک و جمهوری چک فشنگ آمده، از چین و بلغارستان نارنجک، از سودان خمپاره و احتمالاً از ایران راکت انداز و انواع فشنگ. اسلحه و مهمات اروپایی ظاهراً در اصل برای دولت قبلی جمهوری آفریقای مرکزی و کشورهای همسایه ارسال شده بود که در نهایت به دست دیگران افتاد. مهمات و تسلیحات چینی و ظاهراً ایرانی هم به نظر می‌رسد که به سودان صادر شده بوده، ولی آنجا دوباره بسته‌بندی و به جمهوری آفریقای مرکزی فرستاده شده. کنترل جریان بین‌المللی اسلحه خیلی سخت است. برای کنترل مؤثر نقل و انتقالات اسلحه هم باید قوانین بین‌المللی سفت و سختی تدوین شود، هم نحوه اجرای این قوانین باید سفت و محکم کنترل شود. حدود 2 سال پیش ائتلاف سلکا که از شورشیان عمدتاً مسلمان تشکیل شده از شمال جمهوری آفریقای مرکزی به راه افتاد و پایتخت را گرفت و رئیس جمهوری وقت را از قدرت ساقط کرد. بعد از آن کشور دچار خشونت‌های قومی و فرقه‌ای بین گروه‌های مسلمان، مسیحی و آنیمیست شد. صدها هزار نفر آواره شدند و سازمان ملل هشدار داد که ممکن است نسل کشی راه بیفتد. نیروهای فرانسوی و سازمان ملل متحد در آنجا مستقر شدند، اما این اقدامات برای برقراری نظم و امنیت کافی نبوده. فراوانی اسلحه در دست شبه نظامی ها و غیر نظامی ها مایه نگرانی جدی است، اما آنها ظاهرا نمی خواهند سلاح‌هایشان را تحویل بدهند. در مورد جمهوری آفریقای جنوبی، چون خیلی از شبه نظامی ها و غیر نظامی ها احساس ناامنی شدید می کنند، بعید است بخواهند سلاح‌هایشان، مخصوصا سلاح‌های پرقدرت ترشان را تحویل دهند. بعضی از نارنجک‌های چینی در اینجا قیمتشان 0.5 تا 1 دلار است، یعنی ارزان‌تر از 1 بطری کوکاکولا. اسلحه و مهمات موجود در جمهوری آفریقای مرکزی از هر جا که آمده باشد می‌تواند آثار مخرب و طولانی بر این کشور آشفته و ناآرام داشته باشد. مجید خیام‌دار، BBC.